بسم الله الرحمن الرحیم. در ویدیو آموزشی میخوام بخش پیست اسپیشل براتون کار کنم. پیست اسپیشل یعنی جابجا کردن به طور خاص. یعنی بعض وقت ما میخوایم به طور مختلف یک چیز پیست کنیم یا جابجا کنیم. در صورت اول ما کنترل سی را فشار میدم که شارکت کاپی هست و اگر اینجا میخوام اضافه کنم کنترل وی را فشار میدم. همین که فشار دادم شما ببینید کامنتش هم در شد و کامنتش چون لازم نیست در کلیر من میرم و کامنتس سلکت میکنم که کامنتس از بین بره و حال وقتی که پیست کردم شما میبینید که به این شکلی پیست شد. بیاین که من دوباره از این قسمت کامنتش حذف کنم کلیر کامنت و دوباره من این کپی میگیرم کنترل سی و میام پایین در اینجا من پیست استفاده میکنم کنترل وی. هنگام کپی پیست متوجه میشین که در اینجا باتن یک شارتکت داده یعنی کنترل یا پیست آپشن باتن داده. شما کنترل بگیرین باتن چند آپشن میاد. ببینید که با سه دسته تقسیم شده: پیست، پیست ولیوز، other پیست آپشنز. عمدتا در بخش پیست همیشه فرموله را شما میبینید. در حالی که فرموله بیشتر بحث میشه. اما در قسمت پایین پیست ولیوز هست. یعنی کسی میگه که ما دو عدد دو خانه را با هم جمع کردیم که 1300 دریافت شد. و حال ما میگم نه، ما فقط علاقمند قیمتش هستیم، پس من ولیوز سلکت میکنم. و کسی میگه نه من علاقمند ولیوش هستم اما دیزاینی که دیگه ایجاد شده مثلا سه خانه اشاری و دلار ساین، پس من میخوام فرمتش هم دیگه باشه. گرچه فرمتش هم گرفتیم اما میخوام رنگ داخلی خط و شیپ هم میخوام، باز کنترل میگیریم و چنج کرده میتونم. یعنی هرگاه خواستین تبدیلش کنین شما فقط کنترل بگیرین و تبدیلش کرده میتونم. گزینه هایی که در قسمت اول پیست وجود داره، اگر پیست استفاده کنین کار کرد دیزاین همه چیز آمد، اما اینها قیمت ها را جمع میکنه. اما کدام قیمت هایی که دیگه شما اشاره کردین شما ببینن که تقریبا 1 2 3 خانه سمت راست، سمت راست خانه هایی که ما شما ایجاد کردیم اینا جمع میشن، بلکه چپ بگویم بهتر است. این در سمت چپ هستن. خب من اینجا قیمت نشته میکنم 1100 و نشته میکنم 1200 و در پایلی از این قیمت نشته میکنیم 200 و 300. شما ببینید که چون ما با شکل نورمال پیست کردیم پس دیزاین و همه چیز دیگه آمد. بلکه من این رو بیخی حذف کنم توسط کلیر و کلیر آل. خب دوباره من اینجا کپی میگیرم و هدف هم اینجا قرار میدم، پیست استفاده میکنم، این نورمال پیست است، کنترل من میگیرم و در اینجا استفاده میکنم فقط فرمولش بیاد. دیزاینش کار ندارم، فقط فرمولش بیاد و فرمول دیگه نشته میشه C9 جمع D9. فقط این دو خانه جمع میشه که از سمت چپ سه خانه این طرف هست. کنترل بگیرین و حال فرمت هم میخوایم، یعنی نمبر فرمتش که دلار ساین و سه خانه اشاری است. اگر قرار باشه که شما دیزاین سلول میخواین پس کیپ سورس فارمتینگ سلکت کردن میتونید. کنترل باز من میگیرم آپشن داریم نو باردر، یعنی باردرش دیگه لازم نیست. بخاطر که این مورد باردر رو بفهمین من اینجا جدولی که اینجا وجود داره کلش کپی میگیرم کنترل سی کما که پایین من میام در اینجا پیست استفاده میگیرم کنترل وی که بعدا هم چنج کردم میدونم کنترل میگیرم و نو باردر انتخاب میگیرم. همین که نو باردر انتخاب کردم چوکاتی که باش سلکت کرده بودم توسط باردر اینا او طرف میشه یا حذف میشه. کنترل بگیرین و حال یک مورد بسیار جالب دیگه داریم keep source column with. مشکل اساسی که ما در هر جا داشتیم اینجا حل میشه. مثلا ما وقتی که در اینجا کپی میگرفتم که در حالت کپی هست در شیت 5 یا شیت 6 میرم پیست میگیرم خانه های سلری دیت و توتال سلری باز با تغییر بدم و کلام بستم، اما این دفعه نیست. این دو وقتی که پیستش کردم اینجا کنترل من میگیرم و باش میگم کالم ویتم در نظر بگی، ارزم در نظر بگی که این مشکل دیگه حل میشه. کنترل باز بگیرین و آپشن دیگه ترانسپوز هست، یعنی این تغییر شکل بدین. اگر اطلاعات شما به شکل ستونوار است مثلا نمبر، نیم، سلری، انوال گیفت دیت، ببینید کلش در بالای کالم نشسته است، کلش به شکل ردیف میاد، یعنی بیخی برعکس میشه 1 و 2 3 4 میره در عنوان میره، یعنی سرچپه میشه دیگه. پس این ترانسپوز اگه بگیریم به این شکلی میشه 1 2 3 در بالا میره و حال باید این تغییر بدم. هرگاه خواستم که دوباره این را سرچپه بسازم یا ترانسپوز کنم، یعنی یک آپشن هست که عموداً و افقاً برعکس میکنه. پس میرم این کپی میگیرم و دوباره اینها را میخوام در قسمت ردیف ها بیان، یعنی اینا در ردیف وار نشه، اینا در فقط در ستون. خب با خاطر سهولت کار من کار کنم که آسان تر یاد بگیرین. نشته میگیریم 1 2 3 4 و کلش یک فرمت بگیریم، فرمت پینتر دارم و کلش یک دیزاین بتون بگیرم
و حال اینا رو کپی میگیرم، کنترل سی. شما ببینید که شکل ظاهری به شکل ستونوار یعنی اسمت بالا و پایین نشون شده و حال من میخوام اینا به شکل ردیفوار یعنی راست به چپ نشون شد. پس پیست وقتی کردم کنترل رو میگیرم و ترانسپوز سلکت میکنم، به شکل ترانسپوز پیست میشه یعنی به شکل ردیف ایجاد میشه. خب در بخش دیگر پیست آپشنز ما دیگه ادر پیست داریم و ما شما آپشن داریم به نام فارمتینگ. مثالش طوری است که ما پس بیایم در شیت نمبر 3 و در اینجا فرض مثال من قیمت نشته کردم 15 سنت. گرچه کار ما شما از طریق فرمت پینتر میکنیم، فرمت پینتر میگیریم و کلیک میکنیم که دیزاین انتقال شد، اما گاهی دیگه هم میشه که بگیم که اینی دیزاینی که اینجا آمد اینو ما کپی گرفتیم، میام اینجا پیست میکنم، خب من کار کنم 13 سنت کپی بگیرم و اینجا پیستش کنم کنترل وی. حال قیمت قبلیش از بین رفت، نه ما فقط فرمتش هم میخواستم، پس قیمت قبلی باقی میمونه، فقط دیزاین بالش ایجاد میشه. کنترل من میگیرم و میتونم پیست لینک استفاده کنم. پیست لینک منظور شده است که اگر قیمتی که اینجا من نشته کنم تغییر بخوره، مثل که اگر 100 و 200 بسازم، پس این قسمت با این قسمت ارتباط خاصی داره، پس اینو پیست لینک میگم که یک ارتباط داشته باشم. و جدول که بسیار بزرگ هستن با هم همیشه ارتباط دارن، پیست لینک استفاده میکنن. و گرچه پیست لینک خودشون بسیار ساده است، شما یک جای مساوی قرار بدین، کلیک کنین و انتر کنین، این پیست لینک میشه. خب باز هم بعضی گپای دیگه هست که پیست لینک بهتر از این انجام میده. خب کنترل سی را اضافه میکنم، باز هم پیست، باز هم کنترل هم میگیرم، آپشن دارم به نام پیکچر، بله به شکل عکس هم آوردم میتونم، مثل کپی از پیکچر کرده بودیم قبلا، اما دفعه عادی کپی کردیم و به پیکچر تبدیل کردیم. یک کار دیگه که از کپی از پیکچر کرده بهتر است پیکچر لینک است، یعنی حتی اگر ما بخوایم به شکل پیکچر بخوایم، مثلا میره کپی بگیرم دوباره کنترل سی، اینجا کنترل وی، کنترل ما میگیرم و لینکد پیکچر ما میگیرم. این بهتر از پیکچر قبلی است، چرا که لینکد منظور شده است که اگه این توتال تغییر بخوره، مثلا اینجا من نشته کنم 300 انتر، شما ببینید که توتال ما تغییر میخوره در عکس، پس لینک پیکچر در اطلاعات تغییرات وارد میشه. خب اقسام دیگه پیست اسپیشال در ویدیو بعدی بیاموزین که چگونه میشه که دیگه اقسامی را پیست کنیم.